کاروان بایسکل سواران ولایت هرات، کاروانی که امروز راهی ولایت کابل شد. این کاروان شاهراه هرات کابل به طول 1046 کیلومتر را رکاب می‌زند. و هدف از این سفر ما رساندن پیام صلح و امنیت و همدیگرپذیری مابین اقشار و ملت افغانستان در مسیر از شورای هرات کابل. سفر این کاروان 11 روز طول می‌کشد و انشالله که این پیام مثبت باشه، پیام صلح باشه که از آدرس هرات باستان به مرکز افغانستان مخابره میشه و دوستان ما مطمئن باشه که انشالله این برنامه ها و این پروگرام های ورزشی از طرف امارت اسلامی افغانستان در چوکات شریعت که دین مبین اسلام جواز دیده، انشالله او تسهیلات فراهم میشه و حمایت های لازم صورت میگیره. مقام‌های محلی در هرات از اقدام تیم بایسکل سواران استقبال می‌کنند. آنان می‌گویند که ورزش رکن اساسی تندرستی را دارد و در زمینه همکاری با این تیم نیز این چنین می‌گویند. تمام ادارات دولتی که در خدمت برادران ما هستند. ما الحمدلله خوشحالیم که برادران ما با تنهای سالم و با روحیه بسیار قوی ورزش خود را ادامه میدن و این یک روحیه برای جوانان ما هستند که خدای نکرده به مریضی یا دیگه چیزی مبتلا شده باشه. الحمدلله بدن صحت سالم ما میتونن در ورزش به دست بیاوریم و ما تمام همکاری میکنیم و زمینه رو مهیا میکنیم تا جوانان ما با هر ورزشی که علاقه دارن به همون ورزش ان شاءالله بتونن ادامه بده. این بایسکل سواران با رکاب زدن از هرات تا کابل پیام انکشاف، صلح و سربلندی مردم افغانستان را به جهان میرسانند. نجیب مرزبان، تلویزیون ملی افغانستان، هرات.